تا حالا شده احساس کنی دیگر کسی تو را نمی‌بیند؟ نه اینکه واقعاً تنها باشی، بلکه انگار چیزی که زمانی در تو ارزش داشت، دیگر برای هیچ کس مهم نیست. روزگاری تو را می‌خواستند، صدایت می‌کردند، به حضورت اهمیت می‌دادند، اما زندگی عوض شده. آدم‌ها گذشتند و حالا شاید در دلت یک سؤال آرام شکل گرفته باشد. آیا خدا هم مرا فراموش کرده؟ مولانا در دفتر اول مثنوی حکایتی درباره پیرمردی دارد که تقریباً همه چیزش را از دست داده بود. اما درست وقتی خودش را بی‌ارزش می‌دید، اتفاقی افتاد که انتظارش را نداشت. و عجیب‌ترین بخش حکایت این نیست که کمک رسید. عجیب این است که خدا او را چگونه دیده بود. مولانا می‌گوید در روزگار عمر نوازنده‌ای زندگی می‌کرد که آواز و نوایش مردم را به وجد می‌آورد. آنقدر در کارش توانا بود که مجلس‌ها با نوای او جان می‌گرفت. مردم او را می‌شناختند، هنرش خواهان داشت، روزگارش می‌گذشت. اما زمان با هیچ کس قرار همیشگی ندارد. سالها گذشت، نوازنده پیر شد، پشتش خمیده شد، توان گذشته را از دست داد و آن صدایی که زمانی مردم را مجذوب می‌کرد دیگر برایشان ارزشی نداشت. مولانا این تغییر را خیلی بی‌پرده تعریف می‌کند. چیزی که زمانی مایه اعتبار پیرمرد بود، دیگر حتی نمی‌توانست نانش را فراهم کند. او مانده بود و پیری، ناتوانی و دست خالی. اینجاست که حکایت از داستان یک نوازنده پیر به داستان خیلی از ما تبدیل می‌شود. چون شاید ساز ما چنگ نباشد، اما خیلی از ما چیزی داریم که سالها هویت خودمان را به آن گره زده‌ایم. شغلمان، تواناییمان، جوانیمان، پولمان، موقعیتمان، توجه دیگران و تا وقتی آن چیز هست احساس می‌کنیم هنوز کسی هستیم. اما اگر روزی از دست برود چه؟ اگر دیگر کسی برای چیزی که در ماست دست نزند چه؟ اگر دری که همیشه از آن روزی می‌رسید بسته شود چه؟ پیر چنگی به همین نقطه رسید. دیگر درآمدی نداشت. حتی برای یک قرص نان درمانده شده بود. اما بعد کاری کرد که مسیر حکایت را عوض کرد. رو به خدا کرد. به گذشته خودش نگاه کرد و گفت: خدایا، سالهای زیادی به من مهلت دادی. با همه خطاهایم روزی مرا قطع نکردی. اما امروز دیگر کسبی ندارم. امروز مهمان تو هستم. بعد چنگش را برداشت، اما این بار نه برای مردم، نه برای مجلس، نه برای تحسین. مولانا میگوید: نیست کسب امروز مهمان توام، چنگ بهر تو زنم کان توام. یعنی امروز دیگر کسبی ندارم، مهمان تو هستم. این بار برای تو می نوازم چون از آن توام. بعد به گورستان یثرب رفت، جایی دور از هیاهوی مردم. آنجا نشست، نواخت، گریه کرد و از خدا خواست هزینه سیمهای چنگش را به او برساند. آنقدر نواخت و گریست که سرانجام چنگ را زیر سر گذاشت و همانجا خوابش برد. فکرش را بکن. مردی که روزگاری مجلس‌ها برای نوایش جمع می شدند، حالا تنها در گورستان خوابیده. نه کسی برایش کف می زند، نه کسی سراغش را می گیرد، نه خودش می داند فردا چه خواهد شد. از نگاه آدم‌ها شاید داستان او تقریباً تمام شده بود، اما از نگاه خدا هنوز نه. و اینجاست که حکایت مولانا راهی می رود که پیرمرد اصلاً خبر ندارد. در همان زمان مولانا روایت می کند که عمر به خوابی غیر عادی فرو رفت. در خواب ندایی شنید و مأمور شد به گورستان برود و بنده‌ای را که آنجا خوابیده پیدا کند. برای او از بیت المال 700 دینار ببرد و به او بگوید این را برای نیازت خرج کن و وقتی تمام شد باز بیا. پیر چنگی هنوز خواب بود. هنوز نمیدانست چه اتفاقی افتاده. نمیدانست در همان زمانی که خودش تنها و بیچیز در گورستان افتاده، راه کمک به سوی او باز شده است. این قسمت حکایت برای من خیلی زیباست. گاهی ما فقط چیزی را می‌بینیم که جلوی چشم خودمان است. در بسته را می‌بینیم، تنهایی را می‌بینیم، کم شدن توانمان را می‌بینیم. آدم‌هایی را می‌بینیم که دیگر کنارمان نیستند. اما نمی‌بینیم خدا در جایی که ما خبر نداریم چه راهی را می‌تواند باز کند.
نه به این معنا که هر مشکلی حتما همانطور که ما می‌خواهیم حل می‌شود. حکایت چنین وعده‌ای به ما نمی‌دهد، اما یک چیز را با قدرت یادآوری می‌کند. ندیدن راه به معنی نبودن راه نیست. عمر به گورستان رفت. گشت و گشت، اما جز همان پیرمرد کسی را ندید. اول باورش نشد. چطور ممکن بود همین نوازنده پیر همان کسی باشد که باید دنبالش میگشت؟ دوباره گورستان را جستجو کرد. باز هم کسی نبود. و آنجا فهمید که همان پیر چنگی است. مولانا جمله بسیار زیبایی در همین نقطه دارد. در ظلمت دل روشن بسی است. یعنی چه بسیار دل روشنی که ظاهرش را ما نمیتوانیم درست ببینیم. عمر کنار پیر نشست. پیر از خواب پرید. وقتی او را دید ترسید. فکر کرد شاید برای بازخواست آمده باشد. اما چیزی شنید که اصلاً انتظارش را نداشت. عمر به او گفت: نترس، برای تو بشارت آوردم. و پیام این بود: خدا از حال تو پرسیده، از رنج و غمت، و این کمک برای توست. پیرمرد وقتی شنید شروع به لرزیدن کرد، اما واکنشش چیزی نبود که شاید انتظار داشته باشیم. پول را نگرفت و خوشحال نشد که قصه همانجا تمام شود. گریه کرد. از شرم به خودش پیچید و بعد چنگش را بر زمین زد و شکست. چرا؟ چون ناگهان چیز دیگری دیده بود. فهمیده بود در تمام این سالها چقدر دلش به چیزی بسته بوده که خیال می کرد ارزش او از همان می آید. به سازش، به هنرش، به گذشتش، به روزهایی که مردم او را می خواستند. اما حالا در زمانی که دیگر هیچ کدام از آنها باقی نمانده بود، فهمید هنوز در نگاه خدا دیده می شود. و شاید اینجاست که حکایت به زندگی ما نزدیکتر می شود. گاهی درد ما فقط این نیست که چیزی را از دست دادیم. درد بزرگتر این است که ارزش خودمان را هم همراه آن از دست می دهیم. بازنشسته می شویم و فکر می کنیم دیگر مفید نیستیم. سنمان بالا می رود و خیال می کنیم دیگر کسی ما را نمی بیند. کاری شکست می خورد و تصور می کنیم خودمان شکست خورده ایم. رابطه ای تمام می شود و فکر می کنیم دیگر دوست داشتنی نیستیم. دعایی هنوز آنطور که می خواستیم جواب نگرفته و آرام آرام این فکر سراغمان می آید: شاید خدا هم دیگر مرا نمی بیند. اما پیر چنگی چیزی را یادمان می دهد. ارزش تو فقط به چیزی نیست که امروز می توانی انجام بدهی. آدم‌ها ممکن است تو را با صدایت بشناسند، با شغلت، با پولت، با جوانیت، با موفقیتت. اما خدا پیش از همه اینها تو را می شناسد و بعد از رفتن همه اینها هم تو از نگاه او ناپدید نمی شوی. اما مولانا داستان را همینجا تمام نمی کند. پیر چنگی وقتی رحمت خدا را دید، شروع کرد به حسرت خوردن برای گذشته، برای عمر از دست رفته، برای سالهایی که به نظر خودش در غفلت گذشته بود. اینجاست که عمر نگاه او را یک قدم دیگر جلو می‌برد. پیام این بخش از مثنوی عمیق است. حتی ممکن است انسان آنقدر در حسرت دیروز بماند که امروز خدا را هم از دست بدهد. پیر داشت گذشته را می‌دید، اما مولانا نگاهش را به چیزی بزرگتر می‌برد. از خودت عبور کن، از آنچه بودی، از آنچه از دست دادی، حتی از تصویری که از خودت ساختی، و رو به خدا کن. یکی از زیباترین جمله‌های این بخش برای من این است: من نمی‌دانم، تو می‌دانی، بگو. شاید گاهی همین صادقانه ترین دعای ما باشد. خدایا، من نمی‌دانم چرا این در بسته شد، نمی‌دانم چرا آنچه داشتم از دست رفت، نمی‌دانم چرا هنوز چیزی که منتظرش هستم نرسیده، نمی‌دانم فردا چه خواهد شد، اما تو می‌دانی. اگر امروز در دوره‌ای از زندگی هستی که احساس می‌کنی دیگر مثل گذشته نیستی، اگر چیزی را از دست دادی که زمانی بخش بزرگی از هویتت بود، اگر مدت هاست منتظر گشایشی هستی و هنوز نمی‌دانی از کدام راه خواهد رسید، حکایت پیر چنگی یک وعده ساده لوحانه نمی‌دهد که فردا همه چیز دقیقاً مطابق خواسته تو خواهد شد. پیامش عمیق‌تر است. اینکه تو راه را نمی‌بینی به این معنا نیست که خدا تو را نمی‌بیند. پیر چنگی نمی‌دانست در حالی که در گورستان خوابیده کسی به سوی او فرستاده شده است.
و شاید ما هم خیلی از کارهای خدا را فقط وقتی میفهمیم که بخشی از راه گذشته است. پس اگر امروز نمیدانی چه خواهد شد، لازم نیست وانمود کنی که میدانی. میتوانی مثل همان جمله مولانا بگویی: خدایا، من نمیدانم، تو میدانی. آنچه از دست من برمیآید با صداقت انجام میدهم و آنچه نمیبینم به تو میسپارم. و شاید امشب قبل از خواب فقط یک سوال از خودمان بپرسیم: آیا چون من راه خدا را نمیبینم فکر کردم خدا هم مرا نمیبیند؟ خدایا، وقتی احساس میکنیم فراموش شده ایم، یادمان بیاور که از نگاه تو پنهان نیستیم. وقتی راهی نمیبینیم به ما امید بده. وقتی چیزی را از دست میدهیم نگذار ارزش خودمان را هم با آن گم کنیم. و وقتی نمیدانیم چه خواهد شد به دلمان آرامش بده که بگوییم: من نمیدانم، تو میدانی. آمین.